محمود هیچ میدونی کاخ به این بزرگی فقط برای اینه که معین‌الدین دای تو سرور طبیبای سمرقند بشه؟ باور نمیکنه. باور نمیکنی؟ باور نمیکنم. جمشید از برق نگاه اولجای بگی احساس خوبی نکردم. چی معین؟ نگران نشو، هیچی نیست. راست میگه، نگران نباش. اولوغ مرد دانشمندیه، به علم من و شوی تو احتیاج داره، علل خصوص علم من. اگر سرور طبیبان سمرقند حرف میکنم بیام تو. بیا تو. تو کاخ زندگی کردن حال و هوایی داره ها. آره درست مثل قفس. دلم تا به این زندانو نداره. تدارک 3 فوج سوار برای سرحد شمالی و 2 فوج برای سرحدات جنوبی و 3 فوج پیاده برای پشت دست و نیم کرور کماندار. این سپاه که شما به فکر نشستید خزانه فراغ طلب میکنه. از اوضاع خزانه سیاهی میخوام کامل. سیاهی خزانه ورقی سفید بیش نیست. اون چه هست این مهم و مثال نمیده. پاسخ این گستاخی آشوغالا تنها جنگ تلخان. آرزویم برآورده شد. در انتظار جنگ و نزاع بودم. غیاث‌الدین جمشید در تحقیقات در انتظار حضور شماست. بگو نزد قاضی زاده و دیگران بره. امور حکومتی واجب تره. رئیس اردوهی امیر فرمودن چون مهمی رخ داده که باید شخصا تصمیم بگیرن از پذیرفتن شما معذورن. عجب. گمون میکردم امیرزاده کمتر به کار دیوانی مشغوله. بسیار خوب. ما به دیدن قاضی زاده میریم مدرسه. منم مشتاقم از این عروس شهرها زیارتی بکنم. منجم باشی. تردید ندارم این بی‌توجهی سربند پاسخ بی ملاحظه توه در بزم دیروز. بریم. تو شهر یه خونه جایی باش. دلم نمیخواد ویسه و محمود بیشتر از این تو دربار رو. روی چشم. حالا کجا داریم میریم؟ مدرسه اولوغ بیک. از این سمت دیگه؟ آره. سلام آقا. تو راهو بلدی؟ آره. چیکار کنم؟ زلم کردی جمشید، زلم کردی. اخوی مدرسه اولوغ بیک از کدوم سمت؟ بفهم. اگه نپرسیده بودم تا غروب همین مسیر رو میرفتیم. احتمالا. کاش راه های زمین و اندازه آسمون بلد بودیم. خیلی عظیمه. خیلی. نفسم داره باز میشه. چی بود اونجا؟ این همه گوشه ها رو کنم بودم اینجا زندگی.
جمشید دوست داشتی اینجا مال تو بود؟ مال من بود؟ چرا؟ نمیدونم. نه دلم می‌خواست این همه شکل بگم. ببخشید. سلام علیکم ورحمت الله. جناب قاضی زاده کجا تدریس داره؟ قاضی زاده اونجا هستن. خواهش میکنم. بیوری. این کاری نداری، میخوام یه چرخی تو مدرسه بزنم. حالم خیلی خوشه. پس مقادیر ارائه شده را بر همان منبر که در دیگر نسخ یافتید بر مضرب اعداد. سلام علیکم. یا الله، خواهش میکنم بفرمایید. سلام علیکم. عزیزان من، در محضر استاد محاسب و منجمی بزرگ حضرت غیاث الدین جمشید کاشانی هستیم. بفرمایید. من مزاحم درس شد. خواهش میکنم، بچه ها فیض میبرن. خوشحالم از اینکه این همه محصل در سمرقند میبینم. رحمت به شیر مادراتون و برکت به لقمه هایی که چشم شما رو گرهگیر تحصیل و تفکر و تدبر و اینا کرد. خدا رو بسیار شاکر باشید از اینکه اسباب این یادگیری رو برای شما فراهم کرد و همین که در محضر اساتیدی مثل جناب قاضی زاده رومی هستید که استدعا میکنم به حق از دردانه های عالم. صحت دارد استاد که شرح جدیدی از یافتن مجهول به کمک جبر و مقابله به دست دارید؟ شاید سخت باشه که مطلبی به کلام جناب خیام اضافه کنیم، ولی همه ما تلاش میکنیم بلکه راه ساده تری پیدا کنیم. حالا من یک سوال میکنم، شما پاسخ بدید. 2 عدد رو در نظر بگیرید، بنویسید، یادداشت کنید. 2 عدد رو در نظر بگیرید. یکی کسر 6/5 هنوز خیلی کار داره تا تموم بشه. بی نظیره. پشت هر خشتش هم علم میشه دید هم هنر. چند سال مشغولیم؟ سال هاست. در مصر و شامات در آموزش عمل چنان تسمه از گرده خودم کشیدم که حضرت سلطان پناهی شاهرخ شاه بزرگ منو با خودش به هرات بود. هنوز چیزی از فراغت دستوریشون نگذشته بود که امیرزاده و لخبیک منو به سمرقند خوند.
این بنا مثل قرینه دیگه ای که دیدید استحکام خواهد داشت. به مشورت امیرزاده و جناب قاضیزاده ظرایف نجوم و حساب در جوانبشون به کار خواهند است. خداوند یوسف حلاج و همچون شما به این مرزبوم هدیه داده. لطف داریم. بنای اون طرف میدون چیه؟ دست به کار ساختن مسجدی هستیم که قرینه همین مدرسه ساخته میشه تا مردم و طالبان به فیض برسند. خاتون الجای بگی منو در پی شما جنابان فرستاد تا در رکاب امیرزاده به دیدار منطقه‌ای که برای مکان رصدخانه یافتند رهسپار شیم. وجود جناب غیاث الدین در این دیدار واجبه. من پیکم و فرمان بردار. من باب ایشان امری نفرموده. منتظر باش تا امیر پیکی برات بفرسته. متاسفم برای ملکی که الجای بگی تصمیم میگیره رصدخونش کجا بنا بشه. ناراحت نشو. سلام علیکم. سلام علیکم. شما؟ سیف الدین نخشبی هستم. یا الله. خیلی خوشحالم از دیدن شما. من بیشتر. تعریف شما رو زیاد شنیدم. شوی بزرگوارم از ایوان سرای خیش نیز میتونه ناظر کار رعایا باشه. به نظرم در این خصوص رأی غیاث الدین صائب‌تره. نمیدونستم در این مهم عاجزی. اینکه جناب قاضیزاده عرض کردن اظهار عجز نیست با مبحث علم است و آگاهی بر نجوم. بیشک غیاث الدین قر و تفحص بیشتری در این باب کرده، اما هنوز مونده تا محرم اسرار ما بشه. گو که جناب ایشان وقت زیغی دارن، چون در پی سرای مناسب برای اهل و عیال خود هستن. یقینا ایشون دربار رو در شأن خود ندیدن که قصد عزیمت از اینجا رو دارن. عذر میخوام بانو، ولی این خاک استقامت ساخت رصدخونه رو نداره. سلام علیکم. ماشاءالله. و علیکم السلام. خدا قوت. سالم باشین. زحمت دارم براتون. یه دایره میخوام، دایره فلزی به قطر 1.5 زر. اهل این طرفا نیستی؟ غریبین؟ تازه به این شهر اومدیم. به چه کارتون میاد؟ چی؟ همین وسیله‌ای که گفتید. برای اسباب نجوم میخوام. پس راست گفتم منجمای ممالک دیگه راه سمرقند در پیش گرفتن. بفرمایید. یا الله. شما منجم هستید؟ بله. البته جمشید، اگه میخوای در باب نجوم و هجرت به سمرقند سخنرانی کنی بگو بی خود در پی یافتن خونه نباشی. در پی یافتن ملک هستید؟ بله.
تخت منزلتون خار داشت که در جوار سلطان آسوده نبودین؟ قرار هم کلامی با امیر بود که گویا ایشون به قدری مشغول کار دیوانی هن که فرصتی برای بنده ندارن. منم خلوتی میخوام تا رساله‌ای رو که دست گرفتم تمام کنم که به موقع پیشکش کنم. اون چه میخواستید در بارگاه امیرزاده مهیا بود. تردید ندارم که لطف ایشون شامل حاله، اما اجازه بدید دست به کار نوشتن بمونم تا فرمان احداث رصدخونه صادر بشه. عرض ارادت بنده رو به امیرزاده برسونید. رخصت میدید؟ سلام. سلام. حالا همشیرم چطوره؟ خوبن. احسنت. مرحبا مرحبا. هر که آسایش دربار چنین عواقبی هم داره خواجه غیاث‌الدین. بهتری اسب و فعلگی باغچه خونه و بنایی و یه جو آرامش مهترین اسبا رو به خروار آسایش دربار ندیدم. آسایش دربار برازنده جناب معین الدین. باش همینطور بود که تو میگفتی. حال بگو بدانیم علامه ده طبیب حاذق سمرقند برای همشیر خودشون چیکار کردن؟ در دارخونه دربار معجونی ساختم تا شاید قوه تنش احیا بشه انشالله. در دربار هستن؟ در دربار هستن. قول که شب نشده با همدیگه دور شهر سمرقند و پیاده گز میکنی. منو نگاه میکنی؟ بخور. تنت قوت میگیره، جون میگیری ویس، بخور. مثل دم مار تلخه. تلخی دم مار بهتر از شیرینی زهرشه. بخور. شیرینی دربار رو تو مزه میکنی، تلخیشو برای ما میاری؟ حکیم شدن دربار به تنت نشسته. گوشت آوردی برادر. حرف عوض نکن. بخور. تازه چه خبر؟ از گرفت و گیرشون معلومه که در ساز و برگ جنگن. جنگ؟ با چارجوی بندیق. جنگ صدای همیشگی دل حاکمانه. هر از چندگاهی به بهونه‌ای هرچه در خزانه است چون خاکستر به باد میدن. کار مدرسه‌ام نیمه تموم مونده. ترسم از اینه که نقمت جنگ نعمت رصدخونه را از کفمون بیرون کنه. میرزا العبید چه میکنه؟ رساله‌ای که نوشته بودی رو تسلیمشون کردم. چه بسا در این وانفسا با اون دمی به طرب بنشینه. جناب سیف الدین رو دیدم، گفت که خدمتش بودیم. کشف المراد علامه هلی رو میخواستم. شرح تجوید الاعتقاد. زمان عزیمت از کاشان فرصت نبود همه کتب رو بیارم، به همین خاطر رفتم خدمت ایشون. من این کتاب رو نمیشناسم. کشف المراد شرح علامه هلیه بر متن خواجه نصیرالدین. عجیب کتابی. در یک بخشی از کتاب استشهاد حضرت امام صادق اومده بر کلام ارسطو در عدم خلق عبث. فوق العاده است، فوق العاده. چشم ما رو که از دیدارش محروم اختیار داریم، اختیار داریم. بفرمایید. احسنت. مرحبا. نبوغ نعمتیش که خداوند به کمتر کسی داده. این شاهکاره، این نبوغ و شاهکاره. بیشک این مفتاح الحساب که بر اون نام کرده نام درستیه. پس افسون کلام این مرد کاشی شدی.
من هر بگم چه اونم این میکنم مدت که جمشید کاشانی رو ندیدم برای تنبیه و سر به راه کردنش کفایت کنه. به من حق بدید که حسادت کنم. ها؟ چرا؟ حضرت سلطان پیغام دادن ترخان وزیر به تختگاه طالب شرفیابی شماست. ترخان؟ ها. من آنی با شما خلوت ندارم، حتی در این کتابخانه. تو اینجا چه میکنی؟ عذر چاکر رو بپذیرید که بی وقت مصدق شدن. اگه تو اینجایی پس کی به کار آمادگی سپاه نظارت داره؟ ها؟ عرض بندم من باب همین امره. جناب قاضی زاده نکته‌ای دارن که شنیدنش خالی از فایده نیست. بگو. امروز به دیدار جمشید کاشانی رفتم. در چه حاله؟ ها؟ دلم سخت هم صحبتی اونو میخواد. اما چه کنیم که ادب سلطانی نگه نمیداره؟ ایشون بنده رو با راهنمودی خدمت امیر رهسپار کردن. راهنمود؟ برای ما؟ دیدید گفتم ادب سلطانی نگه نمیداره. حقیر جسارت کردم و پیش آمد واقعی بدیعه و اختلاف در پیش رو خدمتشون گفتم. ایشون از من جزئیاتی خواستن. من هم به رسم ادب عرضه کردم. زعم غیاث الدین این بود که این درد رو دوایی جز جنگ هست. ما نفهمیدیم این غیاث الدین منجمه یا سیاس؟ امیر گستاخی منو ببخشد. مگر نه این بود که هولاکو خان به هم صحبتی خواجه نصیر می نشست و سیاست می کرد؟ بگید به دربار بیاد. از کلام قاضی زاده پیدا بود که این مرد کاشانی راهی اندیشیده که در دل امیرزاده رخنه کنه. امروز حرف از خواجه نصیر بود و مشورت هولاکو خان. من نظر میاد این یکی با دیگران فرق داره. گویی دندش پرتره. چشم و گوشت رو خوب باز کن ترخان، چون اینها ابلیسانی هستند در پس خرقه مخمل. تدبیر اون روز ما که انگار کارگر نیفتاد، پس باید در کمین خطای دیگری باشیم. نگرانیتون رو به من واگذار کنید خاتون. آروم باشید. مرد علمی در مقابل مرد سیاست حکما خیلی دوام نمیاره. کاش در این رأی تجدید نظر میکردی و این هنگامه رو به ترخان میسپردی. جان دلم چرا اینقدر فکرت رو مشوش میکنی؟ همه ترس من آبروی تخت شاهیه. ادعای گزاف این مرد کاشی میتونه بهای حرمت حکومت بشه. اگر نتونه مضحکه رعایا میشیم. من به رأی این عزیز رومی ایمان دارم. عزیز رومی؟ قاضی زاده رو میگم. اون اعتقاد داره که غیاث الدین مرد فهیمیه، خود رو به ورطه‌ای که ندونه نمیندازه.
ثواب در اینه که ما هم غیاث الدین رو امین بدونیم. در این صورت خزانه ما صرف ساخت رصدخانه خواهد شد. همه حاضران که شرف حضور نزد امیرزاده بزرگ اولوق بیگ میرزا را پیدا کردند مستحضرند که سبب این جمع از چه روست، ولکن تدبیر جهانبانی حضرت سلطان پناهی بر این اراده شد که این افراد پیش از آن که اسباب عسر و حرج همجواران گردند به رأی و برهان بزرگ فرزانه روزگار ما غیاث الدین جمشید کاشانی منجم منطقی و حکیم متعالی مرتفع گردد. با اجازه شما، گمان ما این بود که امروز به حرف حکومت می نشینیم. بحث نظام را چه جای معبر و منجم. زیاده تر از هیکلت میگی سرباز. این رأی و امر ماست. جناب کاشانی، این اوراق نقشه سرحدات شما و ولایات تحت امر امیرزاده است در منطقه چارجوی بندی. نسبت به اینها اعتراضی داریم؟ این اوراق را ما خود به جانب خواجه ترخان فرستادیم. بسیار. هر کس به این نقشه ها خوب دقت کنه متوجه میشه که در تقسیم خراج به نسبت مساحت تمکینی و اسکان شما در این جلگه و مساحت ولایات تحت امر امیرزاده جانب عدالت و انصاف مراعات نشده. به تعبیر دیگه هر کس میبایست به اون میزان خراج دریافت بکنه که مکان بیشتری در اختیار داره و تعداد نفرات بیشتری داره. حالا چطور به این میزان دست پیدا بکنیم؟ بر پای یک استدلالی تا این نزاع انشالله فیصله پیدا بکنه. از تفریق کعب دو عدد که هر کدوم نمای منزلی برابر با رقم منظوری خراج داشته باشن، از عدد منزلی که فی الواقع مزله منطقه است، برای پیدا کردن جزء مال المال که کسری که در صورت یک و در مخرج مجهولی داره به پای رقمی برابر با 5 ما با تفاوت این دو رقم به دست میاد. حالا اون چی که برای ما مشخصه و مسلمه عدد نمای منزله که همون تعداد افراده و منزل یا قوه است که نسبتی از مساحت. کسر این دو عدد ما رو به همون مسئله اول هدایت میکنه. در یک مقیاس کوچکتر اعداد پایه یکی 5 و یکی 4، هر کدوم اینها اگر به قوه 5 برسن، امیرزاده ما را به جلسه سیاست خواندند یا اینکه ما را شاگردانی فرض کردند در مکتب عالمان دربار خود. زبان بگیرید تا کلام جناب غیاث الدین به انتها برسه. شما چیزی فهمیدین؟ میخواین دوباره توضیح بدم؟ ادامه بده. حالا در مقیاس اصلی این معادله رو حل میکنم و تأکید میکنم هر کجا که مفهوم نبود بگید تا توضیح بدم. با اجازه شما من این معادله رو حل میکنم برای اینکه به همون میزان ثابت برسیم.
احسنت. مرحبا. این شعبده است که به راه انداختید به کلمات درشت تا انصاف را به زیر آرید و عدالت را نابود کنید. ای درشت میگی چون سنگ‌های آمودریا. ارخان رو معلوم نیست صبوری تا که نگه داره. اینها همه دغل است و بازی. تو گمان کردی اعداد به هم میپیچی و خطوط مورب میکشی ما تو را پیامبرت میدانیم؟ حرف همونه که شنیدید. اگر راه چاره رو در این تفاهم نمیبینید شمشیر بین ما حاکم خواهد بود. والله اگر بر گرده مرکب نزا بنشینم و طبل قاضی بلند بشه خاکتون رو به توری زنانتون میپیچم. بگید این تفاهم مرقوم کنن. ای تازه رسیده، بدون که قوم مظلومی رو مقهور کردی و خون جوانای ما را هدر دادی. در انتظار عقوبت این کارت باش. اسم من هوشمنده. فهمیدی؟ هوشمند. هوشمند. خون جواناتون به خاطر زیاد خواهیتون هدر شد. خدا رو شکر کن که عده کمتری کشته شدن. یتیمای کمتری رو دست دو طرف موند. منتظران باش. منتظران باش. که پاره تن خاندان منه. حیف. وگرنه این بی‌کفایتیت رو نمیبخشیدم. اون از اردای برادرم، این هم از تو. رأی امیر چون این بود. سلطان و صلح جای باره. فراموش نکنید من وزیرم و فرمانبردار شاه. انصاف بود که استقبال شایسته تری از شما میکردیم، اما امور دیوانی مانع شد. حضور شما در سمرقند مایه شادی و سرور ماست. سپاسگزارم.
هرچند این نوقات طی شده خیلی هم بی ثمر نبود. یک کار نیمه تموم داشتم مشغول اون بودم. چی؟ تکمیل معادلات هندسی، یک رساله جامع من باب دوایر و اخطار و محیط. از زمان ارشمیدس تا به امروز ذهن هر محققی رو به خودش مشغول کرده. بیشک شما هم در این فکرید که شاید قاعده‌ای در اعداد اعشارش باشه. شاید، کی میدونه. فقط اوست که از نسبت محیط به قطر آگاهه. که یکی هست و هیچ نیست جز او، وحده لا اله الا. ما مثل قدما فقط تلاش میکنیم بلکه یک لذت مضاعفی عاید هممون بشه. اما مگر نه اینه که دایره امری نامحدود و دست نیافتنیه؟ کافیه یک مثلث رسم کنی و اضلاعش رو تا چند ضلعی منتظمی که عدد اضلاعش به شمارش نیاد هی ادامه بدیم. راهی غیر از این هست؟ اما این کار چه حظ بدی داره جز تکرار؟ لیس للانسان الا ما سعی. شنیدم مدتی است در طراحی وسیله‌ای هستند از آلات رصد. چه خوب. چه وسیله‌ای؟ هنوز مشغول طرح و رسمشم. لوح اتصالاته. یک استاد ریختگر زبده خبره کنارمه. بهترین صنعتکاران رو در اختیارت میگذارن. اونایی که تو بازارن بهتر به کار میان. یه وسیله است مثل اسطرلاب و زرقاله، ولی هم بزرگتر هم جامعتر. کارش تثبیت مکان اجرام فلکیه. پس منتظر میمونیم. با من بیا. این قرائت خونه است که از تمامی اکناف فراهم اومده. از قلای قرامته گر چیز نابی بوده به اینجا رسید. جامعیت اون کم از کتابخونه رشیدالدین فضل الله نیست. خدایش رحمت کنه. 40,000 مجلد رو گرد آورد. رسالات همه در ریاضی و نجومه؟ و طب و شعر تا خاطرمون رو نوازش کن. از هند و چین تا از روم هرچه بود و هست. متن یونانی و حتی کتب الهادی کفار. الحق و بی مبالغه همتی بزرگ داشتید امیر. از بوعلی و شیخ شهید تا ابن مسکوی و عمر خیام. مرحبا. مرحبا امیر. از امروز مقرر میکنیم تا هر زمان که به اراده شما بود در این سرا حاضر بشید و انجام امور طراحی رصدخونه رو در همین محل عمل کنید. خدا رو شاکرم که در زمان حیاتم امیر با درایت به چشم دیدم. این همه کتاب والله جواهره. اما شما که این مخزن علم ساختین، زکات اونم پرداختین؟ زکات؟ مگه جز اینه که رسول الله فرمود زکات علم به نشر اونه؟ کم نیستن طلاب و محصلینی که اینجا تو مدرسه شما مشغول درس و بحثن. پدراشون هر کدوم قدر 2 نفر کار میکنن بلکه جوونشون از این مدرسه عالم بیرون بیاد. سرخوش میشن به خدا اگه تو اقیانوس این همه کتاب غرق شن. امیرشون این لطف رو در حقشون مضایقه میکنه. یعنی اینها رو به اونا بدین؟ نه، تحت نظارت شما. قرائت خونه‌ای باشه تو مدرسه، این کتابام اسباب علم ورزی. پس پیشنهاد شما اینه که امیرزاده دارایی خود رو با رعیت تقسیم کنه؟ حکومت بر مردم آگاه لذت بخشتر نیست؟ چه حرف مبارکی. به اون میاندیشیم. اشتیاق خاتون کم از ما نیست. ایشون خود تدبیر کردن و زمینی برای احداث رصدخانه معین. جای نیکویی است. بی‌شباهت به مکان رصدخانه مراغه نیست. فردا رهسپار اونجا میشیم
تا نظر غیاث الدین جمشید رو هم بدونیم. خبر درایت در پیشگیری از نزاع در شهر پیچیده. لطف خدا بود. گرچه کار نیکویی انجام دادی، ولی کن چوبی در کندوی زنبوران زهراگین فرو کردی. آگاه باش که سفره آمرا پر از حسده. چه بسا عالمان قشری و لاقیدی که به خاطر جیفه دنیایی خود رو اسیر حکومت میکنن. من فقط یه محصلم. محبت کنید هر جا دیدید پا از حد شر و عرف بیرون گذاشتم بهم تذکر. فراخی در دین به اون حدی است که سخنان عالمانه به خوبی در اون می نشینه. تنگی و مضیقه در چشم ناظرانی است که از این میوه نچشیدن و فقط به بوی اون اکتفا کردن، غافل از اینکه زکامند و بوی اون رو هم به درستی استشمام نکردن. از نصیحت بی عقدتون ممنون. از بابات کتابم ممنون. بفرمایید. ریخت و پاش و بی‌نظمی و به حواس پرت اضافه کن، میشه جمشید پدر تو. قوه تن شما کفاف کار سنگین رو نمی کنه. دلم قرار نمیگیره اتاق کارش تمیز نباشه مادر. الهی قربونت بشم، خسته شدی دیگه، بیا بریم. بچه که بود همیشه کفشاشو لنگه به لنگه میپوشید. هنوزم پاری از وقتا این کارو میکنه. میدونی چرا؟ بله میدونم، اون حواسشون بالا هست. بیا بریم دیگه. صبر کن محمود، بذار قبل از اینکه پدرت بیاد حیاط آب و جارو کنم. بوی نم خاکو دوست داره. برو مادر اون جارو رو بیار. مگه نمیگم باید استراحت کنی؟ حرف مادرتو گوش بگیر، اون جارو رو بیار. من نمیدونم حرف شما رو گوش بگیرم یا حرف بابا رو که میگه نظرم از تو بالینت بلند شی. فعلا که من اینجام، حرف منو گوش بگیر. برو مادر. بفرمایید. مادر تو آب بریز من جارو کنم. مادر چیزی نیست مادر. محمود، من بهش گفتم. مگه نگفتم از بستر جدا نشو؟ کجا محمود؟ شربت گلاب درست کردم، براش مفیده. اون الان شربت گلابش کنارشه، بذار تنها باشم. اگه من طبیعی بشم یک دم هم کلامی با پدرت از شربت گلاب براش مفید تره. خودت بخور. بهتری؟ شکر. چی شد؟ هیچ. قوه تنت رفت، بعد یهو بیحال شدی، بعدشم چه خلعتی قشنگی. بعد اون همه سختی و بیمهری که روزگار با تو کرد، خوشحالم این خلعت رو تنت میبینم. نگو بیز. کی تا حالا دیدی برای این چیزا شاد بشن؟ برق نگاهم به خاطر ساخت رصدخونه است، نه چیز دیگه. اگه ساخته بشه دیگه هیچ آرزویی ندارم. خوشحالم از خوشحالی تو، اما از این حرفت نگرانم. چرا؟
آدم بعد از رسیدن به آخرین آرزوشون ها چی میشه؟ معین و محمود کجان؟ تو حیاط. قبل از اینکه به هوش بیای پیشت بودن. حالا چی کارشون داری؟ محاسبات بسیار کردیم تا استقامت و استحکام به قدر کفایت باشد. باید رصدخونه رو به اون اندازه بنا کنیم که ربع جداری بزرگی بر اون نصب بشه و از 10 ذر قوه میانه بیشتر باشه. از همه مهمتر اشراف شماست بر احداث کار. جناب غیاث الدین کاشانی به دنبال چیزی تجسس میکنن؟ اون چه در ذهن داری بگو جمشید. اون رصدخونه‌ای که شما میخواین روی این زمین بنا نمیشه. خاکش سسته. ناچار میشیم رو به جداری رو از مفرق و برنج بسازیم. مگه جز این باید باشه؟ از بچگی رصدخانه بزرگ مراغه رو به خاطر دارم، اونم همینطور بود. بله ولی سرما و گرما حساسیت وسایل رو زایل میکنه. محاسبات بی اعتبار میشه. ما یک زمین بلندی میخوایم که بنش از سنگ باشه. ربع جداری رو چطور روی سنگ قرار میدی؟ قرار نمیدیم، سنگ رو میتراشیم. پس تمامی اون ابزار و ادواتی که ساختیم تلف شد؟ نه، از اونا وسایل دیگه ای میسازیم. پس خودت زمینی در خور پیدا کن. چی شد؟ همونی شد که باید میشد. جمشید ترخان پیام فرستاده. این موقعیشه؟ چرا؟ نمیدونم. برو درمون خدا. جمشید سری به ویس بزن. نگران نباش. کژدم زرد ورای دردی که داره تبش به لرز میشینه و دواش زهر دیگه ایه. اما خیال خاتون راحت.
جون دلبندتون عبداللطیف در امونه. حقا که طبیب یگانه ای هستیم. کاش خالوت همچون تو بود. جمشید طبیب روحه. اون چه من میکنم چه بسا دیگرونم بتونن. ولی اون حکیم به واسطه این خدمت اولوغ رو وامدار خودت کردی. دستخوشی در خور برای حکیم برگردن است. بهتر خامه رو این خدمت تو به خواهرزادم هیچ وقت فراموش نمی‌کنم. یاران، سینه خود را سپر کردیم تا شمشیر زورگویان و ددمنشان تیموری به سینمون فرود بیاد. این بهای اندک برای عزت و شرف، اما غافل از آن بودیم که دست توطئه دشنه‌ای بس ناجوان مردانه را از آستین سیه باطنی چون جمشید کاشانی بر پشتمان فرو برد. او با لفاظی و طراری توانست بازی رو به نفع ولی نعمت خودش تموم کنه، اما بدونین سکوت در مقابل تزویر گناهی نابخشودنی و خیانتی آشکاره. امروز خطر این مردک هزاران بار بیشتر از ددخویی نواده تیموره. میخوام بدونم از بین شما کی حاضره این چشم فتنه رو در بیاره و کار بر قوم خود سر. این افتخار برای تو. سپاسگزارم. من برای این مهم انگیزه مضاعف دارم. تو؟ خندتو از من پنهان نکن الجای بانو. آروم دل اولوغ به لبخندهای توه. دلنگران احوال لطیفم. شکر خدا که سرخی به صورتش برگشته و احوالش به سلامت میزنه. سعادتی حضور معین الدین در دیوان شاهی. جوان خوش‌سیما و خوش برخوردیه. خباثت نفسش به اون دیگری نرفته. به آن دیگری بدگمان نباش الجای بانو. نیکو مردیست غیاث الدین. جمشید، عذر تقصیر معطلم شدی.
دواخونه سلطانی رو مشغول ضبط و ربطم و چند تن رو در سرای امیر در حال مداوا. امروز نمیتونم همراهیت کنم. نگران نباش، مانعی نداره. پس من برای پیدا کردن محل بنای رصدخونه میرم. اگر شد امروز به وی سر میزنم. چشم دیوان شاهی شاد از حضور معین الدین. خوشحالم به شادی شما. شما هم ما رو خوشحال میکنید، چنان که رصدخونه رو در زمینی که اولجای بیگی فرمودن به دست گیرید. ها؟ شنیدم از صبحگاه در پی زمین درخوری. سلام علیکم. این نقشه بنای رصدخونه است؟ همطوره. اون چه از این خطوط میفهمم با اون چه پیش از این میشناختم توفیر داره. همینطوره. به چه عظمتی این تر رو بر سنگ میتراشی؟ امیرزاده احیانا مستحضرن. زمان عضدالدوله یک حلقه‌ای ساختن قطرش به 10 گز میرسید. اگرچه مشی بطلمیوس پایه است اما بیخلال هم نیست. همطور که بالفرض در زیج سابقین نارسایی کم نبود. گمان من همینه که سابقین در محاسبه و هندسه ناتوان بودند. مشی غلط داده صحیح نمیسازه. این همون جمله نیست که در حاشیه زیج تسهیلاتت گفته بودی؟ دقیقا. بنای رصدخونه رو در 3 طبقه میسازیم. سلسش اگه 3 قسمت باشه، سلسش باید در دل سنگ باشه. مکان مناسب رو پیدا کردی؟ پیدا میکنم انشالله. رو به جداری رو از داخل این تپه در میاریم. یک جایگاه آجوری مدورمون بالا نصب میکنیم. این همه سال این چوپان آتا رو دیده بودیم، هرگز گمون نمی کردیم که رصدخانمون اینجا بنا بشه. حاشیه نشینا اینجا رو کوهک میخونن و اون نهر که در پسش روونه رو آب حیات. شما خود تصوری از بنای رصدخونه دارید؟ شمایل اون چیزی که در ذهنم هست رو رسم کردم. پیش معین الدین میتونید ببینید. با حضور جناب حلاج بعید میبینم دیگه مشکلی باشه.
اما امیرزاده مستحضر باشند این بنا که جناب غیاث الدین میگن به صدها مرد بنا و بندکش، خراط و فلزکار نیاز داره. من رصدخانه‌ای میخوام عظیم‌تر و باشکوه‌تر از رصدخانه مراغه. اگر کلام غیاث الدین ما رو به اون مجال میرسونه، در عمل مضایقه نیست. در مداخل هم گشاده است. این مرد کاشی نرسیده حرمت کلام شما رو نگه نداشت و در اثبات رأی خود پافشاری و الحاح کرد. طرح اون برای ساخت رصدخونه خزانه رو 2 برابر خالی میکنه. لابد قدم بعدی هم طلب اسباب دیوانیه. به روح تیمور بزرگ چنان میکنم که گریز از سمرقند رو بر هر قراری ترجیح.